سلام دوستان، من چند روزی پیش رفته بودم سبزی فروشی. بعد دیدم که ریواس آورده. ریواس همونطور که میدونین یه سبزی مخصوص فصل بهار هستش. با خودم فکر کردم که این ریواس ها رو بخرم و بیارم خونه تا با هم دیگه یک کرامبل ریواس سیب درست بکنیم که یه دسر فوق‌العاده خوشمزه است. این دسر نه تنها خیلی خوشمزه است بلکه خیلی راحت درست میشه و فوق‌العاده هم سالم هستش. بهتون قول میدم که اگر این دسر خیلی راحت و واسه مهموناتون درست بکنی خیلی عاشقش میشن و همیشه ازتون میخوان که این دسر واسهشون درست کنین. بریم تا با هم دیگه این دسر خوب آماده کنیم. من فریبا رجبی هستم، با آشپزخونه من خوش اومدید. قبل از شروع هر چیز من فرنم رو روی درجه 325 درجه فارنهایت یا 170 درجه سانتیگراد تنظیم میکنم تا گرم بشه. توی قدم اول بچه ها من ریواسامو که شستم رو شروع میکنم به خرد کردن. سیب‌ها و کرفس‌های خرد شدم رو داخل یک کاسه میریزم. بعد 30 گرم شکر دارم بهش میزنم و 10 گرم هم پودر نشاسته دارم. پودر نشاسته به این کمک میکنه که وقتی که ریواس و سیب من آب میندازه این یه کوچولو حالت ژله‌ای بهش میده وقتی که سرد میشه و دیگه اون جوس توش سفت شل نیستش. و بعد چند تا تیکه چوب دارچین دارم که بهش میزنم و 5-6 تا دونم میخک. و بعد موادم با هم دیگه با قاشق مخلوط میکنم و توی یه کاسه‌ای که مخصوص فر هست و گودیش بچه باید حدود 5 سانتی متر باشه، مینیموم 5 سانتی متر باشه. میریزمش اون تو. من ظرفم رو آماده کردم و بعد حالا اینا رو داخل ظرفم میریزم. حالا بریم تا کرامبل روش آماده کنیم. برای درست کردن کرامبل 150 گرم آرد معمولی یا آرد شیرینی پزی رو توی یک کاسه میریزم و بعد نصف قاشق چایخوری بیکینگ پودر رو بهش اضافه میکنم و بعد شروع میکنم یا اینکه بچه ها یا باید الکش بکنید یا اینکه با چنگال یکم بزنینش که گلوله هاش برطرف بشه. چنگال راحت تره برای اینکه یه دسر خونگیه و مشکلی براش پیش نمیاد. وقتی که با چنگال زدم من 75 گرم کره خرد شده دارم که سرده داخل یخچال بوده و همین الان درش آوردم. شروع میکنم کره و آردم رو با هم دیگه ماساژ دادم. من کره رو با آرد با هم دیگه ماساژ دادم و همونطوری که میبینین به شکل ریزه های شن در اومده، به حالت شن مانند پیدا کرده. وقتی که این حالت رو پیدا کرد و زیادم نمیخواد که خیلی وسواس به خرج بدین، همین که اینا با هم دیگه همین این حالت رو پیدا بکنه اوکی هستش. خب حالا من 60 گرم شکر دارم که به این میزنم
و 50 گرم هم پودر بادوم دارم. پودر بادوم هم من بهش اضافه میکنم و بعد اینا رو یک کم دیگه با دستم مخلوط میکنم. کرامبل من آماده شده به همین سادگی که من براتون انجام دادم. همونطوری که گفتم این یه دسر خیلی راحت و سریعه و اینکه بچه‌ها میتونید این بخش کار رو روز قبل از اینی که مهمون دارید انجام بدین. یعنی میوه‌تون رو خورد کنین، داخل ظرفتون بریزین و کرامبلتون هم آماده کنین بریزین روش. کرامبلتون هم بریزین روش. این الان دیگه آماده است که بره توی فر. اما همونطوری که داشتم میگفتم اگر که وقت ندارین حتی میتونید این دسرتون رو تا این مرحله‌شو انجام بدین. بعد تا این مرحله‌شو که انجام دادین میتونین بذارینش توی فریزر که قشنگ تا 3 ماه میمونه و یا اینکه مثلا میتونین توی یخچال بذارین، یعنی روز قبل آمادهش بکنین و بعد فرداش که مهمون دارین اینو در میارین از توی یخچال 2 ساعت میمونه و بعد میذارینش توی فر و دسر شما آماده است. به همین سادگی، یعنی 5 دقیقه هم از شما وقت نمیگیره و یه دسر خیلی خیلی خوشمزه دارید. در ضمن اینو میتونین توی این ظرفای کوچولو هم درست بکنین. من امروز توی یه دونه ظرف بزرگ درست کردم. شما میتونین تو ظرفای کوچیک هم این رو درست بکنین که اتفاقا خیلی شکیل و قشنگ میشه. کرامبل من بچه‌ها آماده شده که بره داخل فر با حرارت 325 درجه برای حدود 45 دقیقه تا 1 ساعت، تا زمانی که میوه‌های من پخته بشه و کرامبل منم قشنگ رنگش طلایی بشه زمان لازم داره. کرامبل سیب و ریواس من آماده شده و من اون رو گرم با یه اسکوپ بستنی وانیلی سرو میکنم. بهتون اخطار میکنم که ممکنه به خوردن این دسر معتاد بشین. روزگار بر شما خوش.